این داستان مال خودم نیست، بلکه مال پدر بزرگمه. این اتفاق توی مکزیک افتاده، اونم حدود 5 سال پیش، یعنی اوایل جوونی بابا بزرگم. از زبون خودش میگم. یه روز تصمیم گرفتم که تنهایی برم سینما. رسیدم به سینما، بلیط خریدم و روی صندلیم نشستم. موقعی که داشتم فیلمو میدیدم همینجوری تصمیم گرفتم برم دور و برمو نگاه کنم. اونجا بود که فهمیدم یه دختر خوشگل نزدیکم نشسته. بعد از اون یه لحظه به هم نگاه کردیم و بعد دیدم که اون داره میاد بشینه کنار من. دستمو گرفتیم و فضای خلوت و تاریک سینما ما رو حسابی جوگیر کرد و شروع کردیم به بوسیدن هم. موقع کار متوجه شدم که بدن دختره به طرز غیر عادی سرده. مثل یه جنتلمن کت خودم رو درآوردم و بهش دادم و چیزی نگذشت که فیلم تموم شد. میخواستیم با هم پیاده بریم باری که اون اطراف بود، ولی دختره قبلش بهم گفتش که باید بره دستشویی. بهم گفت بیرون منتظرم باش. بعد کتمو بهم برگردوند و یه حلقه بهم داد و بعدم بهم گفتش که اون یه بیخانمانه. من یکم جا خوردم ولی خب برام مهم نبود. تصمیم گرفتم که بیرون دستشویی منتظرش بمونم. 5 دقیقه گذشت و اون هنوز از دستشویی نیومده بود بیرون. همونجور میدیدم که همه زنا دارن از دستشویی میان بیرون ولی اون نمیاد. و بعد از 10 دقیقه اون هنوز اون تو بود. رفتم پیش مدیر اونجا و پرسیدم که همچین دختری و اینجا ندیدین؟ و اونم بهم گفتش که اصلا کسی مثل اونو ندیده. ولی بعد از این صحبت من بهش اصرار کردم که بره دستشویی رو چک کنه. و اونم این کارو کرد و وقتی که چک کرد گفتش که دختری با این مشخصات اونجا وجود نداره. دیگه میخواستم بیخیال گشتنش بشم که یهو یادم افتاد وقتی داشتیم توی سینما با هم حرف میزدیم بهم گفتش که توی همون باری که میخواستیم بریم اونجا کار میکنه. بنابراین تصمیم گرفتم که برم سمت بار. رفتم اونجا، یه سیگار کشیدم و دور و برمو نگاه کردم. از بارتندر راجب دختر پرسیدم و اونم بهم گفتش که هیچ دختری با این نشونی‌ها اینجا کار نمیکنه و گفت میره از رئیسش بپرسه. بعد از چند دقیقه رئیس اونجا اومد پیشم و پرسیدش که دنبال کی میگردی؟ من دوباره اون دختر رو توصیف کردم و ناگهان قیافه رئیس تغییر کرد. به شدت وحشت زده شده بود. یه جوری نگام میکرد که انگار دیوونم. بعد حلقه‌ای که دختر بهم داده بود و بهش نشون دادم و اونجا بودش که رئیس بار شوکه شد. بهم گفتش که امکان نداره حقیقت داشته باشه. گفتم که منظورت چیه؟ و اون جواب داد اون دختر حدود 1 سال پیش اینجا به قتل رسیده. حسابی شوکه شده بودم و از بار اومدم بیرون و برگشتم خونه. این حادثه هرگز از ذهنم پاک نشده و هنوزم گاهی بهش فکر میکنم. میگم بعضی وقتا شاید رئیس بار اون دختر با یکی دیگه اشتباه گرفته، ولی بعد به یاد اون حلقه‌ای که به رئیس نشونش دادم میافتم و میفهمم امکان نداره دختر دیگه‌ای بوده باشه. نمیدونم روح بوده یا جن، شاید یه همزاد بوده. فقط میدونم دختری که اون شب دیدم آدمی زاد نبوده، مخصوصا این که بدنشم به طرز غیر عادی اون شب سرد بود. هنوزم به اتفاقات اون شب فکر میکنم. سلام، اسم من الکسه و این اتفاق وقتی 12 سالم بود افتاد. من تو لاتویا زندگی میکنم، توی یه محله خیلی شلوغ که پر از آدمه. به دوستم زنگ زدم و قرار شدش که توی پارک محله همدیگه رو ببینیم. دیر وقت بود، تقریبا 1 صبح. رسیدیم به پارک و کل پارک رو با هم راه رفتیم. هیچکی اونجا نبود. یکم غیر عادی بود چون ما تو مرکز شهر زندگی میکردیم و جای خیلی شلوغیه، ولی گفتیم شاید چون 1 صبح کسی نیومده. همینجوری داشتیم راه میرفتیم که دوستم یه اسپیکر آورده بود. حوصله‌مون سر رفته بود. از اونجا که بچه بودیم می‌خواستیم کرم بریزیم و اونم یه صدای افکت خنده‌دار گذاشت. خندیدیم و خوش گذروندیم و چند متر دیگه راه رفتیم. ناگهان دیدیم یه گروه آدم به حالتهای عجیبی وایسادن. به دوستم گفتم به نظرم یه مش بی خانمانه مستن. درست نمیتونستیم ببینیمشون چون خیلی تاریک بود. خلاصه از کنجکاوی یکم بهشون نزدیکتر شدیم و بعد دیدیمشون. کچل بودن با کاپشنای خلبانی و پوتین‌های بزرگ مشکی. منو یاد اسکین هد مینداختن. اسکین هدها معمولا نژاد پرستن و من واقعا ترسیده بودم چون خب سیاه‌پوستم. به دوستم گفتم داداش بیا از اینجا بریم. گفتش که چرا؟ بهش گفتم وقت توضیح ندارم، باید بریم همین الان. دوست خنگم هی میگفت چرا؟ همینجوری که داشتیم میگفتیم بریم صدای کلفتی فریاد زد هی بچه بیا اینجا. من شوک شده بودم، سر جام خشکم زد و هیچی نگفتم. دوباره داد زد گفتم بیا اینجا زود باش. دلم ریخت، لال شده بودم و به دوستم نگاه کردم و دیدم اونم بدجوری ترسیده.
وقتی دوباره بهشون نگاه کردم دیدم دارن میدوئن سمت ما. سر دوستم داد زدم که بودو! خیلی ترسیده بودیم و با تمام توانمون دویدیم و از پارک فرار کردیم بیرون. هیچ بنی بشری تو خیابون نبود، ولی چشممون به یک کافه افتاد. خب یه جای عمومی بود، برای همین فکر کردیم که حتما چند تا آدم اونجا هستن و دویدیم اونجا. قبل از اینکه برسیم به کافه پشت سرمو نگاه کردم و دیدم که هنوز دنبالمونن و لبخندای شیطانی روی صورتشونه. خلاصه رسیدیم تو کافه و هیچ کس اونجا نبود. سردرگم بودیم. خواستیم دنبال دستشویی بگردیم تا اونجا قایم شیم و به پلیس زنگ بزنیم، ولی نتونستیم دستشویی رو پیدا کنیم. نمیدونستیم چی کار کنیم. پشت سرمون رو نگاه کردیم و دیدم وارد کافه شدن. ما گوشه دیوار بودیم و هیچ راهی واسه فرارمون نبود. همونجا وایسادیم. دویدن سمت ما. یکیشون منو گرفت و یکی دیگه هم دوستمو گرفت. داد زدیم کمک، ولی هیچکی اونجا نبود. اولی که منو گرفته بود دستاش خونی و پر از جای زخم بود. تو گوشم داد زد خفه شو، دوتاتون با ما میاید. همینجور توی گوشم داد و بیداد میکرد. ما رو از کافه بیرون بردن و کشوندنمون توی پارک. از ترس مغزم کار نمیکرد. چشمامو بستم و شروع کردم به دعا خوندن. صدای گریه دوستمو میشنیدم. بعد ناگهان صدای آژیر پلیس اومد. اسکین هدا سری ما رو ول کردن و پا گذاشتن به فرار. وحشت کرده بودیم. با ترس برگشتیم خونه ما. خوابیدیم و صبح روز بعدش که مامانم از سفر کاریش برگشت هر چی اتفاق افتاده بود و براش تعریف کردیم. وقتی قیافه هاشونو واسش توصیف کردم به شدت وحشت کرد. بعد از حدود 4 ساعت یکی در خونمونو زد. درو باز کردیم و پلیس بود. گفت واقعا شانس آوردین که ازشون فرار کردین، چون اونا قبلا بچه‌های زیادی رو دزدیدن و گفتش که اونا به بچه‌ها حمله میکنن، اونا رو میدزدن و بعد شکنجه میدن. از فکر این که اگه میگرفتنمون چی میشد تنم به لرزه میافته. واقعا اتفاق ترسناکی میشد. سلام، من دایانام و تو آمریکا زندگی میکنم. این اتفاق تو ماساچوست افتاد و باعث شد که به چیزای وحشتناک باور پیدا کنم. چیزای وحشتناک ماورایی که کل بچگیم دنبالم بودن و ولم نمی کردن. من بچگیمو زیاد به خاطر نمیارم، ولی این خاطره هیچ وقت کم رنگ نمیشه. فکر کنم اکثر ماها به سختی کودکیمونو یادمون میاد. یا اگه هم یادمون بیاد مربوط میشه به خاطره هایی که از این ور و اون ور از خودمون شنیدیم. ولی من یکی از خاطره هامو مثل روز روشن یادمه. وقتی بچه بودم تا سن 2 سالگی تو زیرزمین یه خونه زندگی می کردیم و مستاجر بودیم. تقریبا هیچی نداشتیم. فقط یه تشک رو زمین، 2 تا کابینت و یه میز صندلی. کلاً یه اتاق کوچیک داغون بود. مامان بابام مهاجر بودن و تازه اومده بودیم آمریکا. جزئیات اون خونه الان برام تار و مبهمه. ولی اتفاقی که شبها می افتاد و هرگز فراموش نمی کنم. مامان بابای مهربون خوبم هر شب من و خواهرمو میذاشتن رو تشک و زیر پتو و خودشون رو زمین میخوابیدن. چراغ‌ها یکی یکی خاموش میشد و ما هم دیگه میخوابیدیم. ولی من نیمه شب بیدار میشدم و هر بار اون چیزها رو میدیدم. دست‌های بزرگ و سفید. دست‌ها از زیر کابینت میومدن بیرون. دست‌ها با انعطاف حرکت میکردن و انگار تو هوا نقاشی میکشیدن و مثل موج تکون میخوردن. یادم مات و مبهوت بهشون زل میزدم. گاهی وقتا دستمو دراز میکردم تا بهشون دست بزنم، ولی قبل اینکه بتونم مامانم غلط میزد و منو میکشون تو بغلش و لالایی میخوند تا بخوابم. این اتفاق بارها و بارها افتاد. اون دستها رو بسیار واضح یادمه. قیافه‌شون نرمال بود، اما نرمال نبودن. چیزی که بیشتر از همه اذیتم میکرد این بود که هیچ وقت ندیدم اون دستا به کی یا چی وصل هستن. وقتی 2 سالم شد از اون زیرزمین نمناک و دلگیر رفتیم و به یه خونه واقعی نقل مکان کردیم. دیگه خاطره اون دستا کم کم محو شد و خاطرات جدیدی جایگزینش شد تا اینکه 14 سالم شد. اون روز من و خواهرم داشتیم خاطرات کودکیمون رو مرور میکردیم و به خونه قدیمیمون میخندیدیم تا اینکه ازم پرسید تو تا حالا اون دستا رو دیده بودی؟ خشکم زد. دلم ریخت پایین. چه دستایی؟ صدام به سختی داشت در می اومد. با مرددی ادامه داد
همون دستایی که شبا از زیر کابینت می اومدن بیرون. همون دستای سفیدی که به سمت ما دراز می شد. قلبم از سینم زد بیرون. حس کردم نفسم بالا نمیاد. آخه چجوری خواهرم اونا رو میدید؟ سالها سعی کردم خودم رو قانع کنم که اونا واقعی نبودن، که فقط تخیلات یه بچه کوچولو بودن. ولی خواهرم اونا رو دیده بود. همونجا با بدنی لرزون نشستیم و جزئیاتشو برا هم گفتیم. اینکه چجوری تکون میخوردن، چه شکلی بودن و اینکه چرا هیچ وقت ندیدیم بدنی بهشون وصل باشه. یعنی اون زیر زمین تسخیر شده بود؟ دستا میخواستن ما رو بگیرن؟ بعدها یکم تحقیق کردم و یه چیز وحشتناکی فهمیدم. آدمای زیاد دیگه ای تو بچگیشون همچین دستایی دیده بودن. البته نه سفید. دستایی که اونا دیده بودن سبز یا سیاه بود. وقتی 13 سالم بود با دختر خالم امی رفتیم سینما تا فیلم احضار 2 رو ببینیم. خیلی هیجان زده بودیم چون قرار بود فقط خودمون بدون بزرگترا بریم سینما. اولش گفتن دختر خال بزرگمم باید بیاد همراهمون، اما از اونجا که اون روز تولد امی بود گذاشتن تنهایی بریم. وقتی رسیدیم سری بلیت گرفتیم و پاپ کورن و خوراکی گرفتیم. بعد رفتیم تو سالن و نشستیم سر جاهامون. دیدم یه زن تو لباس راهبه ها اونجاست. اولش یکم ترسیدم، اما گفتم شاید از کارکنان سینماست و واسه ترسوندن مردم اومده. به دختر خالم گفتم و خیلی هیجان زده شدیم. راهبه چند تا ردیف پشت سر ما نشست و فیلمو تماشا کرد. وقتی من و امی داشتیم فیلمو میدیدیم برگشتم تا به راهبه نگاه کنم. اونم داشت منو نگاه میکرد. یعنی سرشو چرخوند سمتم و بهم زل زد. ترسیدم و به امی گفتم. بهم گفت محلش نده و منم گوش کردم. نیم ساعتی حواسمو گذاشتم رو فیلم. بعد دوباره سرمو چرخوندم سمت راهبه که حالا به صندلیامون نزدیکتر شده بود. بازم ترسیدم و به امی گفتم. یه نگاه به راهبه انداخت و گفت فیلم الان دیگه تموم میشه و نگران نباش. بقیه فیلمو از ترس نفهمیدم چی شد. میخواستم سرمو برگردونم ببینم راهبه کجاست، ولی میترسیدم نزدیکتر شده باشه. بالاخره برگشتم اما نتونستم ببینمش. خیالم راحت شد، ولی بعد دیدم یه سر سیاه تو ردیف جلوییمه. راهبه بود. انقدر ترسیدم حتی نتونستم حرف بزنم. فقط دست امی و نشکون گرفتم و به راهبه اشاره کردم. اونم بالاخره ترسید و بهم گفت بیا بریم رو صندلی کنار پله ها بشینیم. جامونو عوض کردیم و من همش نگاهم به راهبه بود. فیلم فقط چند روز میشد که رو پرده اومده بود. برای همین آدمای زیادی تو سینما نبودن. یه نگاهم به راهبه بود و یه نگاهم به فیلم. از یه جایی به بعدش دیگه راهبه رو یادم رفت تا اینکه رسیدیم به یه صحنه وحشتناک تو فیلم و دوباره یادم به اون راهبه افتاد. برگشتم نگاش کنم و دیدم آخر ردیفمون وایساده. از اون فاصله نمیشد بفهمی داره به ما نگاه میکنه یا پله ها، ولی من قشنگ حس میکردم که به ما زل زده. به دختر خالم گفتم و دلش ریخت پایین. گفت اگه اومد نزدیکتر میپریم ردیف های جلویی. گفتم باشه و دیگه بقیه فیلم و حواسمون به راهبه بود. تو فیلم خیلی صحنه‌های جیغ زیاد بود و باعث میشد هم حواسمون به فیلم باشه و همون راهبه. یه لحظه رفتیم تو جو فیلم و ازش غافل شدیم که صدای قدم‌های پا شنیدیم. سرمو چرخوندم و دیدم راهبه نزدیکتر شده. به دختر خالم گفتم و اونم فهمید. چرخیدیم باز بهش نگاه کنیم که دیدیم داره با سرعت زیاد میدوه سمت صندلی هامون. امی به پله ها نزدیکتر بود. واسه همین پا شد و از پله ها دوید پایین و منم از صندلی ها پریدم اونور. راهبه همین جور میخندید. برگشتیم به صندلی هامون نگاه کنیم و همون موقع چراغای سینما روشن شد. دیدیم راهبه یه چاقو دستشو داره بهمون میخنده. جیغ زنان از سینما دویدیم بیرون و یکی از کارکنان سینما ازمون پرسید چی شده؟ براش همه چیزو گفتم و همون موقع راهبه خنده کنان از سینما اومد بیرون. هنوزم چاقو دستش بود و یهو حمله کرد و به هر کس و هر چیزی که سر راهش بود چاقو زد. تارگتش ما بودیم و ما هم با سرعت از سینما اومدیم بیرون و خوشبختانه همون نزدیکای ماشین پلیس پارک بود. زنو گرفتن و واسه بازجویی بردنش اداره پلیس. ما هم برای بیان اظهاراتمون باهاشون رفتیم. معلوم شد که اون راهبه بیمار روانی بوده
که از تیمارستانش فرار کرده بود. طرف به طور رندوم رفته توی یه سینما و لباس کارکنانش رو پوشیده تا بتونه بیاد داخل. ظاهراً 12 نفر رو تو سینما چاقو زده بود، ولی خوشبختانه همه زنده موندن. من و دختر خالم بدجوری تو شوک بودیم و فوری به پدر مادرمون زنگ زدیم و خیالشون راحت شد که حالمون خوبه. بعد از اون شب ما بازم مثل قبل خونه‌های همدیگه میموندیم، ولی دیگه هرگز تنهایی سینما نرفتیم. سلام، اسم من پاروه. من هندیم و این اتفاق وقتی 14 سالم بود افتاد. الان 24 سالمه. من تو شهر کرالای هند زندگی میکنم. این داستانو واسه خانوادم و دوستام گفتم ولی هیچ کس باورم نمیکنه. بنابراین واسه شما تعریفش میکنم. من هیچ وقت به چیزای ماورایی و پارانورمال اعتقاد نداشتم تا اینکه اون اتفاق افتاد. بعد از امتحانات نهایی کلاس 8م تصمیم گرفتم واسه تعطیلات برم خونه عمم اینا. یه خونه روستایی دارن. شوهرم هم کشاورزه و یه عالم بز، گاو، مرغ، سگ و گربه داره. عمم توی خونه بزرگ قدیمی زندگی میکنه. 4 اتاق دارن. من اتاق بزرگی که مال پدر شوهرم من بود و انتخاب کردم. اون موقع 4 سال بود که فوت کرده بود. بهترین اتاق خونه بود و مستر بود. یه شب خوابیده بودم که پا شدم برم دستشویی. تو دستشویی یه پنجره بود. وقتی بهش نگاه کردم دیدم یه چیزی شبیه سر بز اونجاست. فکر کردم دارم اشتباهی میبینم. اهمیتی ندادم و برگشتم به تختم. نمیدونم چرا ولی بیقرار بودم و نمیتونستم درست بخوابم. بعد بدون دلیل به سمت دستشویی نگاه کردم و دیدم یه سایه اونجاست. فکر کردم خیالاتی شدم و سعی کردم بگیرم بخوابم و خوشبختانه خوابم برد. روز بعد ترس بیشتری به جونم افتاده بود و خوابم نمی برد. وقتی بالاخره خوابم برد دیدم نمیتونم تکون بخورم چون دچار فلج خواب شده بودم و تو اون فلج خواب یه موجودی رو دیدم. نمیتونستم بفهمم کیه ولی چشماش قرمز بودن. موجود چند دقیقه منو نگاه کرد، بعد به دماغم دست زد. وقتی دست زد انقدر درد گرفت که گریه کردم و سعی کردم از فلج خواب در بیام. وقتی بالاخره موفق شدم موجود غیب شده بود و یادم نیست بعدش چی شد. صبح بعد که بیدار شدم فکر کردم کابوس دیدم و زیاد توجهی بهش نکردم. بعد رفتم تو دستشویی دندونامو مسواک زدم و وقتی به آینه نگاه کردم دلم ریخت پایین. روی دماغم یه زخم بود. بعدش یادم افتاد که دیشب اون موجود به دماغم دست زده بود. وقتی به زخمش دست زدم انقدر درد گرفت که دویدم پیش عمم و بهش گفتم. بهم خندید و مسخرم کرد. اون شب دیگه تو اتاق عمم خوابیدم و روز بعد به مامانم زنگ زدم و اومد دنبالم. به مامانم راجع به ماجرا گفتم و البته که اونم حرفمو باور نکرد. به بابام گفتم، برادرم، همکلاسیام و همشون فکر کردن دروغ میگم. یعنی واقعا خیالاتی شده بودم. پس چرا جای زخمش رو دماغم مونده بود؟ واقعا دروغ نمیگم. خواهش میکنم اگه همچین تجربه‌ای داشتید بهم بگید. این داستان مربوط به دوستمه که نزدیک بود توسط یه غریبه کشته بشه. اوایل فوریه بود. طبق معمول با دوستم بیرون بودم و داشتم برمیگشتم خونه. خونه هامون از هم حدود 20-30 دقیقه پیاده روی داشت. یه دوراهی وی شکل تو محلمون داشتیم که از اونجا من باید میرفتم سمت چپ و دوستم میرفت سمت راست. 2-3 دقیقه بعد از اینکه جدا شدیم دوستم ناگهان بهم زنگ زد. اما وقتی تلفنم رو جواب دادم فقط صدای نفس کشیدن و راه رفتنش می اومد. اولش قطع کردم و به راهم ادامه دادم. گفتم لابد اشتباهی دستش رفته رو تماس. اما اون باز سریع بهم زنگ زد. این دفعه شروع کرد به صحبت. یه جوک گفت که خیلی بامزه نبود و الکی با خودش خندید. چشه این؟ داره دیوونه بازی در میاره؟ یا نکنه اتفاقی براش افتاده؟ با نگرانی بهش گفتم بهم تکست بده. نمیفهمم منظور چیه. چند دقیقه بعد یه مسیج ازش گرفتم. داداش، یه نفر افتاده دنبالم. داره تنهایی آواز میخونه و نفس میزنه. شعری که میخونه داره منو میترسونه. جدی میگم. ازش پرسیدم مگه شعرش چیه؟ یکم بعد جواب داد. منتظرم باش. منتظر. قبل از اینکه برسی خونه یه جا منتظرم باش. چون میخوام بکشمت. هیچ کس مچمو نمیگیره. یالا قبل اینکه برسی خونه برگرد سمت من. دردت نمیگیره.
چون سری با چاقوم میکشمت. یه متن طولانی بود و اینا رو توش نوشته بود. شعرش مال یه آهنگی بود که اون موقع وایرال شده بود، ولی فقط اون تیکه از شعر فرق میکرد. من فوری به پلیس زنگ زدم. بله، همینجور مستقیم برید جلوی اون کوچه. تو رو خدا یکم زودتر. در واقع دو طرف خیابون کوچه بود و پر از مجتمع و ساختمونای شیک. بنابراین نمیدونستم دوستم دقیقاً کجاست. داشتم واقعاً نگرانش میشدم، چون همش به اون مسیجایی که داده بود فکر میکردم. کمی بعد صدای آژیر پلیس رو از دور شنیدم و داشت بهم نزدیکتر میشد. دوباره بهش تکست دادم تا خیالش راحت شه. هی، همین الان به پلیس زنگ زدم، پس دیگه نگران نباش، دارن میان سمتت. نور چراغ‌های ماشین پلیس داشت بهم نزدیکتر میشد. فکر کردم میخواد از کوچه‌ای که من توش بودم رد بشه و واسه همین رفتم کنار. اما همون موقع دوستم ریپلای کرد: داداش، مطمئنی دارن میان؟ منم صدای آژیر رو شنیدم، ولی دلم ریخت. پلیس اشتباهی اومده بود تو کوچه‌ای که من توش ایستاده بودم. رفتم پیش افسر پلیس که تو ماشین نشسته بود و باهاش حرف زدم. ببخشید آقا، من همونم که زنگ زدم. باید از اون راه دیگه میرفتید، نه این یکی. بهتون گفته بودم سمت راسته. پلیس گفت: متاسفم. خب ما امروز سرمون خیلی شلوغه. میریم به اون سمتی که گفتید. و بعد رفتن. باورم نمیشه. پلیس تازه فهمید باید کدوم وری بره. اون روانی هنوز داره شعر میخونه. خیلی زود جوابمو داد. آره، ولی میدونی چیه؟ الان شعرش تغییر کرده. بعد دوباره متن شعر رو فرستاد. نده، تکست نده. زنگ نزن. این کارو نکن. گوشی تو همین الان بذار زمین. بهت چاقو میزنم. نگران نباش. دردت نمیگیره. اگه همونیه که داشتی باهاش راه میرفتی، به اونم چاقو میزنم. فهمیدم روانی از اول دنبالمون بوده و اگه دست کنم دوستم ممکنه واقعا بمیره. فوری دویدم خونه، کیفمو پرت کردم یه گوشه، جریانو به مامان بابام گفتم و با هم رفتیم سمت خونه دوستم. مامان بابای من و دوستم از دبستان تا دبیرستان با هم توی مدرسه درس میخوندن و خیلی با هم رفیقن. داشتم با مامان بابام میدویدم سمت خونه دوستم تا بلکه تو راه پیداش کنیم و نجاتش بدیم. اما تو راه ناگهان دوباره صدای آژیر پلیس رو شنیدیم. بعد یه صدای آشنا شنیدم و دیدم دوستم یکم دورتر ایستاده. به خاطر فشاری که از ترس و نگرانی زیاد واسه دوستم داشتم، اشکام جاری شد و دویدم سمتش و کم بغلش کردم. ازش پرسیدم: اون طرف چی شد؟ تو چی شدی؟ گفت اون مردی که دنبالش بوده الان دستبند خورده و تو ماشین پلیسه. وقتی نگاهم به اون مرد افتاد، موهای تنم سیخ شد. مستقیم زل زده بود به من و نیشش تا بناگوش باز بود. پلیس در نهایت اونو به کلانتری برد و ما هم دنبالشون رفتیم. وقتی رسیدیم، من و دوستم هر چی میدونستیم و به پلیس گفتیم و پلیس در نهایت به جرم تهدید کردن دوستم مردو بازداشت کرد. مامان بابای خودم و دوستم سر مرد داد و بیداد میکردن. اولین باری بود که میدیدم مامانم بلده انقدر قشنگ به یکی فحش بده. بعد پلیس بهمون گفت که میتونید برید. وقتی رفتیم تصمیم گرفتیم با هم بریم به یه رستوران همون اطراف تا اینجوری حال و هوامون عوض شه. شاید واسه شما چیز مهمی نباشه، ولی من هنوز حالم بد بود و مدام این فکر تو سرم تکرار میشد که اگه یکم دیر میکردم چه بلایی سر دوستم میومد. مدتی بعد دوستم اینا خونشون عوض کردن و اومدن کنار خودمون و حالا همیشه با هم هستیم و با هم میریم مدرسه و برمیگردیم خونه. فکر کنم اون روز چون خیلی دیر رفتیم خونه واسه دوستم اون ماجرا پیش اومد و البته چون تنها بود. از اون به بعد دیگه به موقع برمیگردیم خونه و راستشو بخواید بعد از اون حادثه دوستی ما از قبلم محکم‌تر شده و خدا رو شکر میکنم که اون روز حتی یه خراش هم روش نیفتاد. نمیدونم مردی که دوستم رو تهدید کرد الان زندانه یا نه. فقط امیدوارم دیگه مزاحم هیچکی نشه. اسم من کلیه.
ولی این تجربه شخصی خودم نیست. ولی موقعی که اتفاق افتاد اونجا بودم و عکس‌العمل دوستامو دیدم. بریم براتون بگم چی شد. کلاس هفتم بودم و چند تا دوست داشتم. اسمشون ابیگیل، دانیلا، آنجلین، شرلین و ایلین بود. کلاس درسمون خیلی درب و داغون بود. شیشه بعضی پنجره ها شکسته بود. دیواراش ترک خورده بود و مارمولکا روی دیوارا واسه خودشون میچرخیدن. کلاسمون بی‌نظم ترین کلاس بود چون همکلاسیام بیشعور بودن. از اون اکیپ همکلاسیام متنفر بودم و اون موقع هیچ معلمی هم نبود که روی کلاس نظارت کنه. یعنی منتظر بودیم که معلم درس بعدی وارد کلاس بشه. ولی متاسفانه هیچ کس توی کلاس نیومد. واسه همین کلاس به شدت به هم ریخته بود و بچهای کلاس وحشی تر شده بودن. قلدرا بچهای مظلوم و مسخره میکردن و اذیتشون میکردن. یه سری سرشون توی گوشی بود و یه سری هم میکاپشون رو چک میکردن و از این کارا. اون روز یه روز بارونی بود. روی صندلیم پیش دوستم ابیگیل نشسته بودم که ناگهان صدای رعد و برق بلندی اومد و برق قطع شد. ولی ما به حرف زدن و خندیدن ادامه دادیم. من اون موقع گوشی نداشتم و به بقیه حسادت میکردم. یکم بعد ناگهان ایلین و دانیلا شروع کردن به حق و گریه و نمیدونستیم چرا. چند تا از همکلاسی‌ها رفتن پیششون و پرسیدن چی شده؟ دانیلا خشکش زده بود و ایلین هنوز داشت حق میکرد. دانیلا گفت من و ایلین سرمون توی کار خودمون بود و من داشتم موهای ایلین رو درست میکردم. ما پشت صندلی شما روی زمین نشسته بودیم که یهو نگاهمون به پایین افتاد و دیدیم یه دختر زیر صندلی همینجوری با سر خمیده بهمون زل زده بود و ترسناکیش اینجاست که چشمای دختره کاملا قرمز بود. واسه همین جیغ زدیم. من با اینکه خیلی میترسیدم ولی تصمیم گرفتم نگاه کنم تا ببینم روحی چیزی اونجاست یا نه. آروم به زیر صندلیم نگاه کردم و در کمال تعجب هیچی اونجا نبود. بعد به دوستام نگاه کردم و دیدم هنوز دارن گریه میکنن. صبح روز بعد دوستم ابیگیل هم تجربه ترسناک خودشو برام گفت. معلممون هر روز به یکی از بچه‌ها کلید کلاس درس رو میداد تا زودتر در رو باز کنه. و اون روز کلید دست ابیگیل بود. ابیگیل زودتر از همه اومده بود و میخواست بره سمت در که از پنجره داخل رو نگاه کرد و دید یه دختر توی کلاسمونه. دختر توی کمد کنار تخت سیاه نشسته بود. ابیگیل میگفت یه روح بوده. میگفت واقعا یه روح توی مدرسمون داریم. وقتی اینو شنیدم تمام موی تنم سیخ شد. نمیدونستم اون روز توی کلاسمون چی کار میکرد. ولی بعضیا میگفتن که مدرسمون قبلا یه قبرستون بوده و روی اون ساخته شده. آره، با اینکه چیزی زیر صندلیم نبود ولی حرف بچه‌ها رو باور میکنم چون خودم هم یه سایه سیاه توی کلاس دیده بودم. اسم من ساراست و این اتفاق وقتی 11 سالم بود افتاد. من دورگم و همیشه سنم کمتر از اون چیزیه که نشون میده. من مدرسه نمیرفتم و از تو خونه درس میخوندم و باید بگم عاشق دوچرخه سواری کنار ساحل بودم. ساعت 9:30 صبح بود و تو پذیراییمون نشسته بودم. مامانم به گوشیم زنگ زد. الو، سلام عزیزم، میتونی پذیرایی و اتاقا رو جارو کنی؟ راستش وقتی اومدم خونه هم باید راجع به یه چیزی باهات صحبت کنم. باشه مامان. همه جا رو جارو زدم و تو پذیرایی نشستم تا مامانم بیاد و بگه راجع به چی میخواد حرف بزنه. اومد خونه و بهم گفت بشین. بعد شروع کرد و گفت که گربم دیشب از خونه فرار کرده و یه ماشین بهش خورده. گربه من نارنجی بود و طرحش تاکسیدویی بود. مسلماً من زدم زیر گریه. خب هر کیم بود این کارو میکرد. همدممو از دست داده بودم. مامانم بهم گفت که جسدش تو حیاط افتاده بوده. گفتم میخوام نگاش کنم ولی مامانم گفت نه، اونجوری دیگه هیچ وقت تصویرش از ذهنت پاک نمیشه. ولی تصمیم گرفتم برم و نگاه کنم. زخمی و خونی بود. یکی از چشماش از کاسه در اومده بود و زبونش افتاده بود بیرون. 2 ساعت بعد داداشم با دوچرخم برگشت خونه. تصمیم گرفتم برم سمت ساحل تا بلکه اینجوری حالم یکم بهتر شه. خلاصه داشتم پدال میزدم و یه مرد بی خانمان کنارم راه اومد. پول خورد داری؟ بهش گفتم ببخشید، مامانم گفته با غریبه ها حرف نزنم. خب واقعا هم گفته بود. از جوابم انگار خیلی کفری شد. برام مهم نبود. فقط میخواستم پدال بزنم و از فکر گربم بیام بیرون. بنابراین حدود 2-3 ساعت تو ساحل گشتم، شنا کردم و دوست جدید پیدا کردم. دیگه داشت دیر میشد و تصمیم گرفتم برگردم خونه. همینجوری که داشتم میرفتم حس کردم یه نفر داره نگام میکنه.
اما اهمیتی ندادم چون به خاطر گربه‌ام به اندازه کافی ذهنم درگیر بود. خلاصه رسیدم خونه، دوش گرفتم، شام خوردم و رفتم تو تخت. نصف شب از خواب پا شدم تا یه لیوان آب بخورم. من همیشه شبا خیلی تشنم میشه. داشتم میرفتم سمت آشپزخونه که نگام به پنجره افتاد. یه نفر رو دیدم. یکی سریع اومد تو حیاط پشتیمون و داشت اونجا دنبال یه چیزی میگشت. اون لحظه فکر میکردم یه حیوونه. واسه همین آب خوردم و برگشتم تو تخت. صبح روز بعد میخواستیم بریم گربمون رو خاک کنیم. بنابراین رفتم بیرون تا تو حیاط بیلمون رو پیدا کنم و بعدشم رفتم سراغ جسد گربم و دیدم نیست. خیلی ترسیده بودم. آخه گربم کجا بود؟ چجوری محو شده بود؟ رفتم تو اتاق کار پدرم و بهش گفتم بابا شماها گربمو خاک کردید؟ نه چرا؟ گربم دیگه داخل جعبه نیست. نگاه کردی؟ آره وقتی داشتم دنبال بیل میگشتم بابام اومد تا حیاط پشتی رو چک کرد و دید که جسد اونجا نیست. گفت شاید یه شاهین اومده و جسد واسه غذاش برده. این حرفش باعث شد به فکر برم. یعنی حیوان بوده؟ یا واقعا دیشب یه آدم رو دیده بودم؟